امروز اومدیم چند تا میدون اصلی شهر رو با هم بریم. پر از مانتو فروش حرکت نمایشی میزنن تا میدون خراسان. یکی دیگه از اون اینجا خیابون 17 شهریور یا همون شهرناز سابقه. حالا بریم اون سمت بهتون گفتم هم که میدون شبیم ساعت 8 شبه. درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله امروز اومدیم چند تا میدون اصلی شهر رو با هم بریم. اولیشو از میدون هفته تیر یا همون 25 شهریور شروع میکنیم. بریم ببینیم چی پیش میاد و چه خبره. اما از اینجا خاطره دارن چون پر از لباسهای مختلف و مانتوه، یعنی بیشترین بورسش مانتوه، حالا چه اداری چه بیرون خودتون میتونید ببینید دیگه. انواع اقسام. حالا اینا اداریش بود. یکی از مزیتایی که اینجا داره اینه که ایستگاه مترو داره و ایستگاه مترو باعث میشه خب دسترسی به این محدوده راحت خیلی راحت تر بشه. از همه مهمتر وجود اداره و انواع اقسام این شرکت هاست که خب باعث میشه اینجا رونقش روز به روز بیشتر باشه. ولی بساطه دیگه ساعت 5 غروب که میگذره مثلا هوا هم که خنک‌تر میشه، شهرداری هم باشون کاری نداره، خودتون میتونید مشاهده کنید کاملا اومدن اینجا. حالا دو تا مغازه تاماکورایی این پایین هست. حالا اونایی که علاقه به خرید لباسای تاماکورایی دارن احتمالا اینجا رو بشناسن. اینجا مستقیم میره میخوره به شارع طالقانی. حالا خودتون میتونید مشاهده کنید که چقدر آدم هست اومده برای خرید. اسم قدیم میدون هفته تیر میدون 25 شهریوره. پر از مانتو فروشیه. توشون هم که میبینید غلغله است. حالا قیمت ها 400-500 هزار تومن شروع میشه رو به بالا. برمیگردیم میریم رو به بالا. واسه امروز مثل بقیه سنت هایی که داشتیم چند تا نقطه مختلف شهر رو بهتون نشون بدم. اینجا یکی از اون نقاطی که بهتون معرفی میکنم. خب برگردیم بریم رو سمت بالا. اومدم این دست خیابون. یه کافه خیلی شیک هم اینجا هست میبینید. واقعا اکثر این مانتو فروشی ها مثلا اینه که اداری میفروشن پایینشون همه زیرزمین داره و تنوع جنسیشون زیاده. اینجا این پسرهای ورزشگاه حرکت نمایشی میزنن با تو. قیمت های اینه که دستفروش ها من 120 تومن 150 تومن 200 تومن 250 تومن هم دارم میبینم. حالا اینجا ورودی متروه. این هوای خنک هم خب یخ‌تر بهشت و نوشیدنی خنک شیر خاک شیر و تخم شربتی میچسبه. بریم یه نقطه دیگه. بله اومدیم سمت خیابون خراسان. داریم میریم سمت میدون خراسان. یکی دیگه از اون میدونایی که بهتون گفتم.
این میدون تقریبا میشه گفت جنوب شرقی تهران واقع شده. روبروش همون خیابون خراسان امتداد داشته ولی الان شده اسم خاوران، جاده خاوران میگن. میره سمنان تا مشهد میره، همینو مستقیم بریم میریم تا مشهد. این سمت چپمون هم که میشه 17 شهریور یا همون شهناز، بریم جلوتر میخوره به میدون 17 شهریور که البته الان دیگه میدون نیست، میخوره به میدون امام حسین یا همون فوزیه سابق. خب میبینید که دور میدون خراسان مثل همیشه شلوغه. اون سمت هم که یک فروشگاه رفاه، فکر میکنم قبلا فروشگاه کوروش بوده، حالا شاید هم اشتباه میکنم، سینما بوده. حالا دوست دارم شما عزیزان حتما بگید به من. همیشه جزو میادین خیلی شلوغ محسوب میشده. بله هوا هم گرم هست و نوشیدنی خنک میچسبه، میتونید ببینید دیگه. نمیتونم هم رد شم. یخ در بهش میچسبه. اینجا خیابون 17 شهریور یا همون شهناز سابقه. حالا بریم اون سمتش. حتما یه روزم میدون جاله. الان این بالا که بریم مجاهدین اسلام که همون خیابون جاله باشه رو آینده بهتون نشون میدم که خود میدونه. مستقیم رو به پایین میره میخوره به تیر دوقلو، خیابون طیب. اینا همه اینجا هستش. عزیزانی که حالا بچه اینجا بودن 100% به خاطر دارن. میدونم که یه شاخص آلودگی هوای اینجا قرمزه، ناسالم. آلودگی اینجا بیشتره دیگه، شلوغی اینا همه. بعد این یه تیکه پایین میدونم پر از مغازه لباس و پوشاک و اینجور چیزا، قیمتاشون هم خیلی پایینه، یعنی مناسبه. حالا من کیفیتش رو تعریف نمی کنم ولی قیمتش خب مسلما خیلی پایینه. من میدون خراسانه که کلا حالا قبلا هم به همین کوچیکی بوده یا نه، ولی الان به همین کوچیکیه. شاید یه شعاع دایره‌ای 5-6 متری داشته باشه. یه موتور هر طرف میره دیگه، وسیله اول عبور و مرور موتور. اینجا هم که یه پل هواییه که با پله برقی کار میکنه. جلوتر هم همون مسیریه که بهتون گفتم. بریم یک میدون دیگه ببینیم اوضاع احوال چه خبره. بله اومدیم یکی دیگه از میدونهای جنوبی تهران. اینجا رو که میبینیم مرکز خرید جدیدی است که تازگی دور میدون شوش احداث شده. هنوز به صورت کامل راه نیفتاده، خیلی طبقاتش هنوز مونده، نه همکفش فقط راه افتاده. رسیدیم به میدون شوش، یکی از قدیمی ترین میدون‌ها. دست راست میشه فدایان اسلام که همون رزمارای سابقه. خیلی این مجاهدین اسلام که ژاله سابقه رو با این فدایان ممکن اشتباه بگیرن. مجاهدین اسلام میشه خیابون ژاله قدیم، فدایان اسلام میشه رزمارا که دست راستمون. دست چپمون هم 2 راه دیگه، یکیش خود خیابون ریه که میره میخوره به سرای امین حضور، یکیش هم صاحب باشه که میره میخوره به همون چهارراه مولوی و خیابون مولوی. روبرون هم که خیابون شوشه میره میخوره به تیر دوقلو و بچهای لبه خطا. سعی کردم تو این ویدیو همه سمت تهران بریم، شرق، غرب، جنوب. حتی شرق رو که نداشتیم به اون صورت، شرقی ترینش همون هفته تیر بود که با هم شروع کردیم. اون دروازه رو میبینید به صورت سمبولیکه. این تهران 12 تا دروازه داشته، یکی از جنوبی ترینش همین دروازه شوشه. بریم اون سمت یه نگاهی بندازیم و بعد بریم یه مقصد دیگه هم که بهتون گفتم هم که میدون شوشه. چه بادی هم میاد امروز. اینجا هم ورودی اصلی همون مرکز خریده که دوره این میدون زدن لوازم خونگی. میدونید که شوش قبلا بلور فروش بودن، الان به علاوه بلور فروش ها لوازم خونگی هم داخلش هست. باد خیلی شدیده امروز.
بافت اینجا همیشه قدیمی مونده و خواهد مونده، یه بافت خاص خودشو داره. این موتوری ها هم که میبینید اینجا اکثرا ارزون ترین موتوری که بگیرید 30 تومن ازتون هزینه میگیره با نزدیکترین مقصد. اینجا هم که اول خیابون شوشه. برم که میره سمت تیر دوقلو دیگه، خیابون تیه، پارک بیسیم. اینجا هم که میبینی این راسته که میره میخوره دقیقا همون بازار شش بلوز فروش ها و لوازم خونگی و انواع اقسامش. ویدیوشو دارم. بریم یه میدون دیگه ببینیم چه خبره. بله رسیدیم میدون ولیعصر یا همون ولیعصر. اینم که بولوار کشاورز و هم بولوار الیزابت سابقه. میبینید که الان خنکان و همه عزیزان در حال قدم زدن. واقعا مسیر خوبیه، ویدیو دارم از اینجا، حتما پیشنهاد میدم نگاه کنید. یه نگاهی بندازیم به کلیت میدون. هنوز شب کامل نشده، در آستانه شبیم، ساعت 8 شبه تقریبا، 8 شب، 7:30. میبینید که داخل میدون کاملا برداشته شده، مترو هستش در حال حاضر. این بیلبورد هم که همیشه بوده دیگه. حالا میدونای مهم شهر همشون برای خیلی از عزیزان خاطره. اینجا که خود خیابون ولیعصر، میشه گفت خیابون پهلوی سابق. سعی کردم همیشه داخل ویدیوام خیابونایی که اسم قدیمیشون حالا من تو ذهنم هست یا اینکه اسم قدیمیشون فرق میکرده با حالا حاضرشون رو به شما عزیزان معرفی کنم. یا مستقیم که بریم میره میخوره به جمالزاده، پارک لاله، رشی، جمعیت همیشه شلوغ ولیعصر. از کامنت ها و نظراتون میدونم که خیلیاتون دلتون تنگ میشه، تنگ شده برای ایران. حالا مثلا از اینکه ما ساکن تهران بودن، امیدوارم که بتونم با این ویدیوها کمی از دلتنگیتون بکاهم. بعضی از این مغازه‌ها جنس‌های خیلی شیکی هم دارن. حالا مستقیم خیابون پهلوی ولیعصر بریم بالا، میریم میخوریم به زرتوش. از اون برم دست چپ بریم میریم به سمت میدون فاطمی. همه اینا رو ویدیو دارم داخل کانال. حالا عزیزانی که دوست داشتن میتونن تماشا کنن. خیلی شلوغه دیگه این یه تیکه. بیست و پنج علاج جان.
آبمیوه‌های خنک تو این هوا واقعا میچسبه. بریم سمت یک میدون دیگه یا میدون آخرم. در آخرم اومدیم سمت میدون آریاشهر. زنده همیشه زنده است، شما فرق نمیکنه چه تایمی بیاید، هر موقع تشریف بیارید خودتون میتونید مشاهده کنید که چقدر جمعیت در حال رفت آمد ترافیک رو دیگه خودتون میتونید ببینید. دیگه شب رسیدیم به میدون آریاشهر، واقع در منطقه 5 شهرداری. نمیدونم چون دستی در رفت آمدش شدیده دیگه اصلا هیچی دیده نمیشه. اینجا هم به فروشگاه خیلی بزرگه، میتونید خودتون توش رو ببینید. اما اقسام لوازم ریز و درشت آشپزخونه است. میدون آریاشهر رو انتخاب کردم چون یکی از میدونای مهم در غرب تهرانه. هفته تیر و ولیعصر رو که رفتیم، خیلی از جاهایی که الان شلوغ و اینا رو با هم فکر میشن هستشون تو این ویدیو یه حال و هوای یک روزه میادین مهم شهر رو بهتون نشون بدم. این هم که پاساژ گلدیسه که پاساژهای قدیمی مطرح تو این ناحیه. از این ویدیو لذت برده باشید. امیدوارم هر جا که هستید کنار خانواده‌هاتون بهترین لحظات رو داشته باشید. بدرود تا درودی دیگر.